Okay, if you're done, I read it to you. Tchaikovsky's house. خونه چایکوفسکی. In 1885, Tchaikovsky wrote to a friend. در سال 1885 چایکوفسکی در نامه‌ای که به یک دوستش نوشته بود این جمله رو آورد. ببینید جمله توی دوتا کوتیشن مارک گیوم است که نشون بده عیناً حرفی بوده که چایکوفسکی زده یا در واقع نوشته. These days I dream of settling in a village not far from Moscow where I can feel at home. این روزها در رویای سکونت در روستایی هستم که خیلی از مسکو فاصله نداشته باشه و اونجا بتونم احساس راحتی کنم. Settle in معانی متفاوتی داره. یکی از معانیش یعنی به اصطلاح ساکن شدن در یه جایی که اونجا احساس راحتی میکنید. توی یه خط آخر to feel at home رو میبینید، یعنی احساس راحتی کردن. حس کنید انگار خونه خودتونه. یکی از تعارف‌هایی که به مهمون میکنید همینه. وقتی یکی وارد خونتون میشه، مهمون شماست، بهش میگید feel at home. feel at home. یه جور ایمپراتیو امری مثبت هست و دارید تعارف میکنید. یعنی فکر کن خونه خودته، راحت باش. انگار خونه خودته. First, he rented a small house in the village of Maidanovo. اولش یه خونه کوچیک رو در روستای میدانوو اجاره کرد. But Maidanovo was too full of tourists in the summer. اما میدانوو در طول تابستان بیش از حد پر میشد از گردشگر. Was too full of tourists. از چه نظر میگیم بیش از حد؟ بیش از اون حدی که چایکوفسکی میتونسته مثلا تحمل کنه اون جمعیت رو. But Maidanovo was too full of tourists in the summer. And Tchaikovsky had too many visitors. و چایکوفسکی در اونجا ویزیتر زیاد داشت، یعنی در واقع مهمون زیاد داشت. اینجا میتونیم ویزیتر رو مهمون ترجمهش کنیم. کسایی که بهش رجوع میکردن، میومدن دیدنش. When what he wanted was peace and quiet. در حالی که when رو اینجا ترجمه کردم در حالی که. What he wanted. چیزی که اون میخواست. What چیزی که. When what he wanted was peace and quiet. در حالی که چیزی که اون میخواست آرامش و سکوت بود. Peace and quiet. Peace یکی از معانیش صلحه. ولی خب نگاه کنید به کانتکست دقت میکنیم. اینجا درباره جنگ صحبت نشده. درباره اینکه این آدم یه جایی آروم میخواد صحبت شده. پس اینجا به اون ترجمه و اون معادلی از پیس میپردازیم که معنی آرامش میده، نه صلح. Eventually he found a perfect house in the small town of Klin. در نهایت یه خونه ایدئال، پرفکت، بی‌نقص از نظر خودش پیدا کرد در شهرک کوچک کلن. It was 52 miles northwest of Moscow. این خونه در 52 مایلی شمال غربی مسکو قرار داشت. And he lived there until his death on November 6, 1893. و ایشون تا زمان مرگش در 6 نوامبر 1893 در اونجا زندگی میکرد. It is the place where he wrote his last major work, Symphony No. 6, or the Pathetique, as it's sometimes called. It اینجا به چی برمیگرده؟ به این خونهه. این خونهه جایی بود که ایشون آخرین اثر بزرگشون رو توش ایجاد کردن، ساختن، نوشتن. حالا یک گیومه گذاشته، اسم اون اثر بزرگ رو گذاشته، دوباره گیومه رو بسته. توی این جمله لزومی نداشته نام ببره که اسم آخرین اثر بزرگش چی هست. اطلاعات اضافه است. حالا که این کار رو کرده گذاشتتش بین 2 کاما که نشون بده اسمش چی بوده. Symphony No. 6 سمفونی شماره 6 or the Pathetique as it's sometimes called یا همونطور که گاهی اوقات بهش اشاره میشه اسم دیگهش Pathetique بوده. It's a gray wooden house with a green roof. این خونه یه خونه توسی رنگ چوبیه که سقفی به رنگ سبز داره. Tchaikovsky's servant Alexei lived on the first floor. خدمتکار چایکوفسکی که اسمش الکسی بود در طبقه اول زندگی میکرد. And the kitchen and dining room were on the second floor. و آشپزخونه و اتاق نهارخوری در طبقه دوم بودن. Tchaikovsky himself lived on the third floor.
چایکوفسکی خودش توی طبقه سوم زندگی میکرد. به این جمله قبلی دقت کنید. The kitchen and dining room were on the second floor. ممکنه با خودتون بگید خب این خونه‌ای که هنوز هست، حالا ادامه رو که میخونید، و موزه شده، تخریب که نشده، این آشپزخونه یا اتاق ناهارخوری سر جاشه، پس چرا از were که به زمان گذشته است استفاده کرده و چرا نگفته The kitchen and dining room are on the second floor؟ این به دیدگاه نویسنده بستگی داره. قبلا گفتم، بازم تاکید میکنم، هیچ جمله‌ای به هیچ زمانی به خودی خود غلط یا درست نیست. کانتکسته که تعیین میکنه درسته یا نه. اینجا اشاره طرف، این قسمت پاراگراف، اشاره نویسنده به زمانی هست که چایکوفسکی زنده بوده، که آشپزخونه‌شون بالا بوده، داینینگ روم بالا بوده، الکسین پایین زندگی میکرده. چون درباره گذشته داره حرف میزنه، گذشته از زمانش. در حال حاضر مطمئنا تو اون آشپزخونه آشپزی نمیشه چون موزه شده. تو اون داینینگ رومه نهار نمیخورن، شام نمیخورن. شاید ظرف و ظروف اونجا هست ولی فقط برای نگاه کردنه. برای همین هم گفته were on the second floor. و ممکن حالا شما تشریف ببرید اونجا و گاید اون خونه بیاد و از زمان حال برای صحبت درباره جایگاه آشپزخونه و داینینگ روم استفاده کنه. این اشتباه نیست. این دیدگاه اون گاید هست. اینجا چیزی که میخونید دیدگاه نویسنده این گایده. The living room and study where his piano is located is the largest room in the house. The living room and study. اتاق نشیمن و study به یک اتاق مطالعه هم گفته میشه که خونه های قدیمی بزرگ داشتن. کتاب خونهشون بوده و اتاق مطالعه. Where his piano is located. جایی که پیانوی چایکوفسکی قرار داره is the largest room in the house. بزرگترین اتاق این خونه است. And there is a fireplace and a bookcase with his music books. و یه شومینه اونجاست و یه bookcase، قفسه کتاب که کتاب‌های موسیقیش اونجا قرار دارن. His writing desk where he wrote letters every morning after breakfast is at the end of the room. میز تحریرش، جایی که هر روز بعد از صبحونه نامه‌هاش رو می‌نوشته، در انتهای اتاق قرار دارن. But the place where he composed music was in his bedroom. اما جایی که قطعات موسیقی رو می‌نوشته، کمپوز می‌کرده، توی اتاق خوابش بوده. On a plain, unpainted table overlooking the yard. روی یه میز، در واقع پشت یه میز می‌نشسته. یه میز plain یعنی ساده، unpainted رنگ نشده، overlooking the yard که مشرف هست به حیاط. پشت این میز که بایستید، حیاط رو میتونید نگاه کنید. از بالا میتونید به حیاط نگاه کنید. overlook کردن یعنی مشرف به جایی بودن. The windows overlook the river. مثلا پنجره ها مشرفن به رودخونه. In his final years, Tchaikovsky's great love was his yard. بزرگترین عشق یا عشق بزرگ چایکوفسکی در سالهای پایانی زندگیش حیاط خونش بوده. It was not a neat English-style garden. حیاط خونش یه باغچه مدل انگلیسی خیلی تر و تمیز، neat نبوده. But more like a forest. اما بیشتر به یک جنگل شباهت داشته. He adored flowers. اون عاشق گلها بوده. Adore سینونیم love هست. He adored flowers, particularly lilies of the valley. اون عاشق گلها بود. خصوصاً گل موگه یا گل برفی که گل زیبایی هم هست. And after his death, his brother Modest, who had decided to turn the house into a museum, planted thousands of lilies of the valley around the yard. و بعد از مرگش برادرش مودست که تصمیم گرفته بود خونه رو به یک موزه تبدیل کنه، هزاران گل موگه رو در اطراف این حیاط کاشت. Turn the house into. To turn something into something یعنی چیزی رو به چیزی تبدیل کردن. Decided to turn the house into a museum. تصمیم گرفته بود که خونه رو به یک موزه تبدیل کنه. چرا اینجا past perfect اومده؟ 2 کار در گذشته انجام شدن. اول ایشون تصمیم گرفت خونه رو به یک موزه تبدیل کنه. بعد رفت گل موگه کاشت. هر دو اینها در گذشته رخ دادن.
کدوم اول رخ داد؟ تصمیمش برای تبدیل خونه به موزه. این شد past perfect. In 1917, after the Bolshevik Revolution, an anarchist named Doroshenko lived there with his family. در سال 1917 بعد از انقلاب بولشویک در شوروی یک آنارشیست به اسم دوروشنکو با خانواده‌اش اونجا زندگی می‌کرد. People say that he fired shots at the portrait of Pope Innocent hanging in one of the bedrooms. مردم میگن که اون به تصویری از پورتری پاپ اینسنت. پاپ اینسنت یکی از پاپ ها بوده. تصویر پاپ اینسنت که از یکی از دیوارهای یکی از اتاق خواب ها آویزون بوده شلیک میکرده. hanging. این یک ریدیوس کلاز هست. بعدا ریدیوس کلاز ها رو یاد میگیرید. hang به معنای آویزون کردنه. یکی از معانیشه. اینجا در این کانتکست به این معنی است. He was finally arrested in April. در نهایت در ماه آوریل این آدم رو دستگیرش کردن. He was finally arrested. مجهوله. And the house became the property of the state. و این خونه جزو اموال دولت شد. Property میشه اموال و state منظور دولت هست. نظام حاکمه. Since 1958, the winners of the annual International Tchaikovsky competition have all been invited to come to Klen to play his piano, and there is a tradition that each musician plants a tree in his yard in the hope that, like his music, it will remain beautiful forever. Since 1958, از سال 1958 به این طرف, the winners of the annual International Tchaikovsky competition, برنده های مسابقه سالانه بین المللی چایکوفسکی همه دعوت شدن به اومدن به کلن. Have all been invited. بازم مجهول داریم. To play his piano. تا بیان اینجا و پیانوی چایکوفسکی رو بنوازن. And there is a tradition. و یه سنتی یه رسمی هم هست that each musician plants a tree in his yard. که هر موسیقیدانی که وارد اونجا میشه به عنوان winner، به عنوان برنده جایزه، یه درخت توی حیاط خونه چایکوفسکی میکاره. In the hope that، به این امید که، این یه اصطلاحه میتونید حفظش کنید. In the hope that، به این امید که like his music، درست مثل موسیقیش. Whose music؟ موسیقی چایکوفسکی. It will remain beautiful forever. It اینجا به چی برمیگرده؟ به اون درختی که میکارن. اون درخت هم مثل موسیقی چایکوفسکی will remain beautiful forever. برای همیشه زیبا باقی خواهد ماند. Remain باقی موندن.